طرز تهیه خورشت داوود پاشا. مواد لازم: گوشت چرخ کرده 300 گرم، پیاز نگینی 1 عدد، پیاز رنده شده 1 عدد، رب انار 2 قاشق غذاخوری، نعنا خشک 1 قاشق غذاخوری، پودر زردچوبه 1 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری، خلال پسته برای تزیین در صورت تمایل و نمک. ابتدا در یک کاسه گوشت چرخ کرده رو اضافه کنید، فلفل سیاه رو اضافه کنید، نصف زردچوبه ای رو که داریم رو اضافه کنید، پیاز رنده شده رو اضافه کنید، نمک رو به میزان لازم اضافه کنید و با دستتون کاملا ورز بدید تا مواد به خورد هم برن. سپس از گوشت چرخ کرده ورز داده شده کوفته های کوچیک‌تر درست کنید. دقت کنید زیاد کوفته هاتون سایز کوچیک نباشه، تقریبا سایز متوسط. سپس کوفته ها رو داخل مایتابه تفت بدید طوری که دو طرفش کاملا تفت داده بشه. بعد از اینکه کوفته ها کاملا تفت داده شد، اونا رو از مایتابه خارج بکنید و کنار بگذارید. در همون مایتابه پیاز نگینی شده رو اضافه بکنید و تفت بدید تا کاملا پیاز نرم بشه. بعد از نرم شدن پیاز مابقی پودر زردچوبه رو اضافه بکنید و مقداری تفت بدید. سپس نعنا خشک رو اضافه کنید و برای چند ثانیه دیگه تفت بدید. سپس کوفته های تفت داده شده رو نیز اضافه بکنید. رب انار رو با 1 پیمانه آب کاملا مخلوط بکنید و به مایتابه اضافه بکنید. نمک رو به میزان لازم اضافه بکنید و مواد رو مخلوط بکنید. زیر حرارت ملایم برای 35 الی 40 دقیقه اجازه بدید تا خورش جا بیفته. بعد از آماده شدن خورش در صورت تمایل مقداری خلال پسته به خورش اضافه کنید، مخلوط کنید و خورش رو از روی حرارت برداشته و سرو کنید.